بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. الله متعال همه ما و شما را هدایت بکنه. دوستان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهران و برادرای عزیز، بعد از اینکه ما و شما دموکراسی را در دو بخش دموکراسی را شناختیم و اصولش را شناختیم، حالا میایم بررسی میکنیم. و ما فکر میکنم که این برنامه را که ما حالا بر شما میگیم که بررسی میکنیم، این را باید هر کدامتان فهمیده باشه. 4 اصل در دموکراسی شد و بعضی چیزهای دیگه هم داره. بناهن با وجود از این هم ضرورت نیست میفهمیم که در 4 اصل خود دموکراسی با اسلام هیچ ارتباط نداره. خب من مختصرا همین چیزایش براتون بیان میکنم. اول، وقتی ما آمدیم سر از این بحث میکنیم و نظریات علما و کسایی که سر از این تحقیق کردن، پیش از اینکه تحقیقات سخنهای دقیق علما رو بگیریم، میایم سر اساسات از این. اول، از نگاه فکری گفتیم که عقیده دموکراسی چی هست؟ سیکولاریسم است که ضد دین است. عقیده دموکراسی سیکولاریسم است که چی هست؟ در دموکراسی اینا چی میکنن؟ اینا شرکا شرعوا لهم من الدین، ام لهم شرکا شرعوا لهم من الدین. الله متعال میگه آیا بر از اینا شریکای هستن که بر از اینا دین شریعت میسازن، قانون میسازن؟ الله متعال ایره شریکا گفته. پس در دموکراسی پارلمان و قانون سازا را کسی قانون اساسی میسازه، کنستیتیوشن، کسی که در پارلمان هست در پارلمان قانون میسازه. اینی انسان های قانون سازه چی کردن؟ شریک ساختن با خالق متعال. اینی کسایی که قانون میسازن ای در اصطلاح شریعت اسلامی طاغوت هستند. پس نظام دموکراسی یک نظام طاغوتی است و کسی که از این نظام پیروی میکنه اینی کسا را شریک الله ساختن، اینا به شرک مبتلا شدن، مشرک میشن. ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله. میگه آیا بر از اینا شریکا هست؟ ببینید در دموکراسی شریکایی نیست که شرعوا لهم من الدین بر از اینا قانون و دین نو ساخته، شراب برشان حلال ساخته، زنا را برشان حرام ساخته، حلال ساخته، همجنسگرایی را برشان حلال ساخته. متوجه است؟ ما لم یأذن به الله. این الله چی گفته؟ شرکا گفته، یعنی شرک است. پس دموکراسی طاغوت است و کسایی که از این اطاعت میکنه، اطاعت از چی میکنه؟ از طاغوت میکنه. آیت دوم چی میگه؟ آیت دوم میگه که ولا یشرک فی حکمه احدا. الله متعال در سوره کهف آیت 26 الله در حکمش کسی را شریک نمیسازه. الله در حکمش کسی را شریک نمیسازه. در دموکراسی در حکم الله اینا شریک میسازه. الله حکم یک چیز میکنه، اینا ضد حکم الله، ضد شریعت الله قانون میسازن. اینجا شرک گفته. خب علامه شنقیطی در تفسیر این آیت چی میگن؟ به علما را بشنوید. علامه شنقیطی میگه و یفهم من هذه الآیات قوله ولا یشرک فی حکمه احدا. یا عالم مفسر قرآن است علامه شنقیطی، تفسیر دارن. باشن که من نام مکمل شبتان بگویم: اضواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن. این اضواء البیان در فی ایضاح القرآن بالقرآن در جلد 2 در صفحه 295. میرم از مکتبه شامل می قسم شماره داده گرفتیم. یا عالم چی میگه؟ میگه که و یفهم من هذه الآیات، میگه از این آیات فهمیده میشه که قوله ولا یشرک فی حکمه احدا ان متبعی احکام المشرعین غیر ما شرعه الله، که پیروان احکام قانونگذارا بغیر از آنچه که الله متعال تشریع کرده، یعنی کسایی که پیرو قوانین هستند که اینا قانونهای ضد شریعت الله ساختن، میگه از این آیت قرآن چی فهمیده میشه؟ انهم مشرکون بالله، یا مشرک هستن به الله.
پس کسانی که از قوانین دموکراسی که پارلمان ها به ضد شریعت الله ساخته‌اند از این پیروی میکنن، اینا مشرک هستند. در چی مشرک هستند؟ یعنی در شریعت الله شریک ساختن. حالا یک نفر در سجده به یک بت سجده میکنه، این با الله شریک ساخت. در چی شریک ساخت؟ در سجده. یک نفر دیگه در شریعت عوض قانون الله قانون ازیر پیروی میکنه. این عالم میگه که ولا یشرک فی و یفهم من هذه الآیات، و از این آیات فهمیده میشه که قوله ولا یشرک فی حکمه احدا ان متبعی احکام المشرعین غیر ما شرعه الله انهم مشركون بالله و هذا المفهوم جاء مبینا فی آیات اخرى. میگه این در آیات دیگه هم همین قسم آمده هست. پس به نظر از اون کسایی که از دموکراسی پیروی میکنن اینا مشرک شدن. و ان الله لا یغفر ان یشرک به. این فکر باشه که الله مشرک نمیپذیره. بعضی کساس مردم میگه برین مشرک شوید. جناب مولوی صاحب و جناب خطیب صاحب، مردم در شرک مبتلا میکنی، در روز قیامت جواب الله را چی میدی؟ در روز قیامت جواب الله را چی میدی؟ سپس امی علامه شنقیطی صاحب اضواء البیان چی میگن؟ میگه که و ان اطعتموهم انکم لمشرکون، اگر شما از اینا اطاعت کردین شما باز مشرک هستین. فصرح بانهم مشرکون بطاعته. میگه یا چرا مشرک شدن؟ میگه یا به خاطر اطاعت کردن از این طواغیت مشرک شدن. و هذا الاشراک فی الطاعه. میگه این شرک در طاعت است. یکی شرک در عبادت است، یکی شرک در چی است؟ در طاعت است. شرک در عبادتی است که مثلا تو یک عبادت به غیر الله بکنی. شرک در طاعت چی است که تو قانون غیر الله را با رضایتت میپذیری. دموکراسی را و قانون پارلمان و قانون طاغوت با رضایت خودت اینا میپذیری، قبول میکنی که خوب است. اینجا این عالم میگه، من نمیگم، علامه شنقیطی میگه که فصرح بانهم. علامه شنقیطی هم نمیگه، علامه شنقیطی آیت قرآن که الله گفته که و این الله میگه و این اطعتموهم انکم لمشرکون، اگر شما از اینا اطاعت کردین شما مشرک هستین. فصرح، عالم مفسر میگه آیت قرآن تفسیر میکنه و میگه فصرح بانهم مشرکون بطاعتهم. میگه اینجا صراحتا الله گفته که یا مشرک هستن به خاطر چی؟ به خاطر طاعتشان. و این اطعتموهم انکم لمشرکون. بعضی کسا از شرک اطاعت از کتابا کشیدن، از درس کشیدن، درس نمیتن. میگن تنها شرک چی است؟ میگه شرک در عبادت است. شرک در اطاعت چی است؟ اینجا قرآن میگه که بله، یکی شرک در عبادت است، یکی شرک در اطاعت است. و این اطعتموهم انکم لمشرکون فصرح بانهم مشرکون بطاعتهم و هذا الاشراک فی الطاعه. میگه این چی است؟ میگه این شرک در طاعت است. چند نفر استادایتان برتان شرک در طاعت، توحید در اطاعت و شرک در اطاعت برتان درس دادن؟ در پوانتونی خواندی که پوانتون هم مربوط طاغوت است. این چیزا را اگر بفهمه خب باز میگه بزد از تو میخیزی. و به این شکل دوستای عزیز چی هستن؟ و اینجا علمای دیگه هم در عباره چی کردن؟ و در قسمت من چی میگه که نقطه رسول الله صلی الله علیه و سلم به عدی ابن حاتم میگه بیان کردی. عالم میگه این شرک در اطاعت کی بیان کرد؟ میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم به عدی ابن حاتم. مثلا که این مفسر قرآن چی میگه؟ میگه و این اطعتموهم انکم لمشرکون. الله گفت که شرک در اطاعت هم شرک میشه. اگر شما اطاعت میکنید از یک کسی که او قانون میسازه ضد شریعت الله، شما اینجا مشرک در اطاعت شدین. این یک.
این شرک از اطاعت میگه الله خو گفت. فهمیدین؟ حالا میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که عدی ابن حاتم، بر عدی ابن حاتم ای آیت خوان که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، میگه گفت که یهود و نصارا احبار علمای خدا و رهبان پیرای خدا ارباب ربهای خود خداهای خود قرار دادن. رسول الله صلی الله علیه و سلم بر عدی ابن حاتم چی گفت؟ گفت یه احبار و رهبان خب مردم من نمیگفت بیا بر من رکوع بکن، سجده بکن، عبادت بکن. فبین لهم انهم احلوا لهم ما حرم الله. احبار و رهبان چی کردن؟ چیزی را که الله حرام کرده بود اینا برش حلال کردن. و حرم علیهم ما احل الله، و حرام کرد بالایشان او چیزی را که الله حلال کرده بود. فتبعوهم فی ذلک، پس اینا از اینا چی کردن؟ متابعت کردن. اینجا اینا شرک در چی شدن؟ شرک در اتباع. شرک در چی شد؟ در اتباع. و رسول سم گفت و ان ذلک هو اتخاذهم ایاهم اربابا. این نمیگفت معنای نیست که اینا ایره ارباب رب خود گرفتن، یعنی مشرک شدن، علمای خدا و پیرهای خدا شریک ساختن با الله. در چی؟ در تشریع، در قانون ساختن، در حلال و حرام تعیین کردن. و بعد از تمام از این چی میگه؟ و میگه و به هذه النصوص السماویه التي ذکر لنا یظهر غایت الظهور. یا عالم میگه بعد از اینکه این نصوص آسمانی رو ما و شما خواندیم در قرآن و در حدیث، میگه برای ما چه میگه؟ ان الذين يتبعون القوانين الوضعيه، کسایی که متابعت از قوانین وضعی میکنن. آیا قانون دموکراسی قانون وضعی زمینی نیست؟ است. التي شرعها الشیطان، میگه این قانون وضعی کی جور کرده؟ میگه شیطان جور کرده، ابلیس. و کی؟ علی السنت اولیائه، به زبان دوستاش از کافرها و بیدینا. مخالفتا لما شرعه الله، کی مخالف است با آن چیزی که الله تشریع کرده است. علی السنت رسوله علیهم السلام، و زبان پیغمبرش. انه لا یشک فی کفرهم و شرکهم. یا عالم میگه که این در کفر از اینا و در شرک از اینا هیچ شک نیست. هیچ کسی در کفر و شرک از اینا شک نمیکنه الا من طمس الله بصیرته، مگر کسی که الله بصیرت از او را گرفته باشه. و اعماه عن نور الحق مثلهم، و اینا الله کور ساخته باشه از نور حق مثل از اینا. اگر مکتبه شامله دارین، تفسیر اضواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن در جلد 2 صفحه 259 خوب دقیق ایره بخوانین. سبحان الله، این علما بیان کردن. آیت سوم در این راستا، شما کسایی که دموکراسی و قوانین دموکراسی و قوانین پارلمان را قبول میکنین، الله متعال میگه اف حکم الجاهلیت یبغون، آیا اینا حکم جاهلیت میخواین؟ این حال چی است؟ حکم جاهلیت میخواین؟ پس هر حکمی که بغیر از حکم و شریعت الله است، این حکم چی است؟ این حکم جاهلیت است. و باز همین مردم ها در روز قیامت الله متعال میگه که و قالوا ربنا، و میگه ای الله انا اطعنا، ما اطاعت کردیم از سادتنا، از سردارهای خود، سردارات کلانای خود، و کبراءنا، و از بزرگای خود، فاضلون السبیل، اینا ما را گمراه کردن. سوره احزاب آیت 67. باز میگه همین مردمایی که از اینا اطاعت میکنن، باز اینا میگن که ربنا آتهم ضعفین من العذاب، یا الله بر از اینا 2 عذاب بده، 2 چند عذاب بده، ولعنهم لعنا کبیرا، یا لعنت بکن لعنت بزرگ. متوجه هستید؟ علامه ابن کثیر رحمه الله چی میگه؟ میگه که حکم جاهلیت قبل از اسلام بود و بعد از حکم جاهلیت که تتاری ها از سیاست های شاهانه که پادشاهشان چنگیزخان برایشان علی ساخ را گذاشته بود، او میگه که یکی جاهلیت قبل از اسلام بود. باز کدام جاهلیت؟ از جاهلیتی که خلافت اسلامی در بغداد سقوط شد، میگه نواسی چنگیزخان اولاکو خان نام داشت، میگه قانون چنگیزخان آورد اینجا تطبیق کرد. قانون چنگیز چی بود؟ میگه این قانون جاهلیت بود. به نام چی بود؟ به نام الیاسق یا الیساق. حسن بصری رحمت الله علیه چی میگه؟ من حکم بغیر حکم الله فحکم الجاهلیه. میگه هر حکمی که بغیر از حکم الله هست، این حکم جاهلیت است. حکم دموکراسی مثل حکم الله هست، نیست، حکم جاهلیت است. خب این خوب فهمیدیم.
آیات زیاد اینجا پیش من هست، لکن باز من کتاب هم در اینترنت میپرتم، باز می شما از این استفاده کنیم و طاغوت است و انواع طواغیت است، این چیزا رو کلش بیان کردیم. خب پس از نگاه اعتقادی عقیده دموکراسی با عقیده توحیدی اسلامی کاملا 100% در تضاد است. دوم، اختلاف فکر و اندیشه دموکراسی با فکر و اندیشه اسلامی. فکر دموکراسی با فکر اسلامی در تضاد است. در فکر دموکراسی ما و شما فهمیدیم که قانون چی است؟ زمینی هست. در فکر اسلامی چی است؟ قانون آسمانی هست. قرآن از کجا نازل شده؟ از لوح محفوظ توسط جبریل علیه السلام به رسول الله صلی الله علیه و سلم. اما دموکراسی این قبول نداره. دموکراسی میگه قانونش قانون زمینی هست. از نگاه فکری و اعتقادی هم این در تکر هستند. دیگه عدم موجودیت معیار مطلق. در اسلام معیار مطلق است. زنا حرام است مطلقاً، شراب حرام است مطلقاً، سود حرام است مطلقاً، ربا سرقت حرام است مطلقاً، ازدواج با همجنس و یا ارتباط با همجنس ارتباط جنسی حرام است مطلقاً. اینیا کلش هستند. اینا در دموکراسی معیار مطلق نیست. پس در این قانون هم دموکراسی با اسلام چی است؟ در تضاد هست. اختلاف قانون دموکراسی با قانون اسلامی. در قانون اسلامی چی هست؟ در قانون اسلامی نصوص هست. قرآن، حدیث، نصوص هست و مطابق از 100% حکم میشه. پس انسان مسلمان ربا یا سود خوردن هم میتونه. بانک های سودی هم در اسلام حرام است. شراب و تجارت شراب کل از این حرام است. لکن در قوانین دموکراسی این چیزا کلش برشان اجازه داده شده هست. چهارم نقطه، اختلاف پارلمان دموکراسی با شورای اسلامی. سعی کنین، بعضی کسا میگن که در دموکراسی هم پارلمان است، در اسلام هم شورا هست، پارلمان هم شورا است. نه برادر، این غلط است. که درست نفهمیدیم. شورای اسلامی در مسائلی که نص هست در اونجا کس شورا کرده نمیتونه. در اسلام شورا در مسائل اجتهادی هست. مثلا در اسلام شراب حرام است. کس نمیتونه که بخیزه مثلا در شورا در اسلام که آیا شراب حلال است یا حرام است شورا بکنه. این نیست، در نص شورا نیست. شورا در چی هست؟ در تطبیق اینمی حکم الله هست. مثلا جهاد در اسلام بالای مسلمان ها هست. آل رسول الله هم به غزوه احد اینجا مشرکین آمدن و با مسلمان ها می جنگن، حمله میکنن. اینجا رسول الله صلی الله علیه و سلم امرای صحابه و امرای مجاهدین، امرای کل از اینا در چی مشوره میکنن؟ در این مشوره میکنن که آی ما خود جهاد نکنیم، کل ما کس خود نمیگه جهاد نمیکنیم. اما مشوره شورایش درباره چی بود؟ شورایش درباره ازی بود که آیا امی جهاد بریم در بیرون کتشان بکنیم یا در خانه های خود اینجا باشه و اینجا سنگر جور بکنیم از داخل مدینه، چهار طرف اونا که آمدن سرشان حمله کنن، ما از این طرف کتشان جهاد بکنیم. در اونجا یک تعداد صحابه گفتن که در خود مدینه می باشیم، یک تعداد دیگه گفتن نه در احد میریم و اونجا در مقابلشان می جنگیم. و رسول الله صلی الله علیه و سلم به این مسئله مشوره کرد. اما در پارلمان این قسم نیست. پارلمان که هست او اساسات. مثلا در پارلمان چی میشه؟ شراب میگه شراب بخورن یا نخورن، تعیین میکنه که شراب حلال است یا حرام، باشه یا نباشه، زنا در این مملکت باشه یا نباشه. میگه پارلمان فیصله کرده که در این مملکت زنا جایز است. در هندوستان گفت هندوستان پارلمانش فیصله کرده که شراب در اینجا حرام نیست، هر کس میتونه شراب بخوره و کسی اینو گرفته نمیتونه. پس مردم فریب نتین، مردم بازی نتین. اگر نمیفهمین وان كنت لا تدری فذاك جریمه، اگر میگن نمیفهمی خود جریمه است. و ان كنت تدری، و اگر میفهمی بازی قسم گپا را میزنه، فالجریمه اکبر، و جریمه بسیار بزرگ است. پارلمان با شورای اسلامی 100% تفاوت میکنه. در پارلمان حکم طاغوت است، ضد شریعت الله قانون میسازه، اما در شورا شریعت الله هست، برای تطبیق از این مشوره صورت میگیره. پنجم، اختلاف نظام قضایی دموکراسی با نظام قضای اسلام. در نظام قضای اسلام حدود است، قصاص است. در دموکراسی گپا نیست. در دموکراسی در محکمش ای گپا نیست.
در نظام قضای اسلامی مطابق آیات قرآن، احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم، اجماع امت اسلام قاضی فیصله میکنن. اما در مقابل ازی در دموکراسی چی میکنن؟ در دموکراسی قسم نیست. در دموکراسی اونا مطابق قانونی که برای خود ساختن مطابق قضیه چی میکردن؟ در نظام اشرف غنی برای انسان مسلمانی که جهاد میکرد، برای مسلمان مجاهدی که جهاد میکرد، کسی که کت حکومت از اینا در مقابل حکومت طاغوتی جهاد میکرد 10 سال قید، کسی کت امریکایی جهاد میکرد 20 سال قید میداد. 20 سال مجاهد زندانی میکرد، قید منداخت. به اساس چی؟ به اساس دموکراسی. این حال آزادی ها رو ما شما دیدیم در اسلام آزادی هست، لکن در اسلام آزادی هست، ما آزاد هستم، لکن در چوکات قرآن و سنت، در چوکات اخلاق اسلامی. من نمیتونم مثلا کلمه بیادبی در مقابل الله، اگر یک نفر یک کلمه بیادبی در مقابل الله میگه کافر میشه. اما در دموکراسی این حال کجای دموکراسی؟ آزادی بیانش با ضد اسلام است، آزادی اقتصادیش که زنا و شراب آزادی میده با ضد اسلام است، آزادی دینش که صبح مسلمان دیگر کافر باشن این ضد دین است. این کلشن آزادی احزاب کمونیستی، احزاب سوسیالیستی، احزاب همجنسگرا هست، این کلش ضد اسلام است. کجا ازی با اسلام برابر است؟ دیگه هفتمین نقطه اختلاف تاریخ دموکراسی با تاریخ مسلمان ها. در اسلام نه کلیسا هست، نه پادشاه از طریق کلیسا تعیین میشه و ما نه نظام کلیسایی داریم و نه کسایی که به نام خدا به خیزه حکم میکنن. پیش ما قرآن و سنت است. حتی مخالفی مسلمان ها هم مکلفیت داره که مطابق قرآن و سنت امیر تطبیق بکنه و خودش اولین کسی است که بالای خود تطبیق میکنه. لفظ دموکراسی هم با اصطلاحات اسلامی سر نمیخوره. کلمه دموکراسی کلمه کفری هست و کلمه اسلام که با اسلام زیبا و پاک با این نجاست ها لطفاً بردار نسازین. اختلاف تطبیق دموکراسی ها، آزادی ها و گپا کسی کلش، انتخاباتش کلش، خلاصه بعد از تحقیقات پیرامون اسلام و دموکراسی به این نتیجه میرسیم که قوانین دموکراسی خواه از دیدگاه اندیشه و خواه از دیدگاه تطبیق قوانین عملی با هم فاصله بسیار بزرگ داشته. دموکراسی کفر و اسلام است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در بخش بعدی باز ما نظریات علمای اسلام و فتاوایشان درباره دموکراسی خدمتتان تقدیم میکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.